سلامی گرم به همه همراهان عزیز کانال. میخوام داستان بسیار زیبایی از فیه ما فیه مولانا رو براتون روایت کنم. در روزگاری نه چندان دور، سه مرد از ادیان مختلف، یک یهودی و یک مسیحی و یک مسلمان، در سفری مشترک همراه شده بودند. سفر طولانی بود و راه پرمشقت، اما دوستی و رفاقت مایه دلگرمیشان شده بود. شبی در میان راه در کنار چشمه‌ای توقف کردند. دست تقدیر آنان را به گنجی کوچک رساند. یک تکه حلوا. حلوا شیرین و خوش عطر بود، ولی اندک، به قدری که فقط برای یک نفر بس بود. هر سه نگاه در نگاه، نگاهی به حلوا انداختند و نگاهی به هم. سپس یکی از آنها گفت: بیگاه است، بگذارید فردا بخوریم. هر کس خوابی بهتر دید حلوا نصیب او باشد. پیشنهاد عادلانه‌ای به نظر می رسید، یا شاید هم نه، چرا که نیت واقعیشان آن بود که مسلمان را از حلوا محروم کنند، چرا که در دلشان او را کم ارزشتر می پنداشتند. شب همه به خواب رفتند، اما مسلمان با نقشه‌ای در سر بی صدا بیدار شد. رو به حلوا رفت و آن را با لذت تمام لقمه لقمه خورد. تمام حلوا را بی آنکه کسی بویی ببرد نوش جان کرد و دوباره خوابید. بامداد که رسید، نوبت بازگویی خوابه ها بود. اول مسیحی گفت: ای دوستان، چه شب روحانی بود! عیسی مسیح با جامه نورانی بر من ظاهر شد، مرا با خود به آسمان چهارم برد. در آنجا نور و صلح را دیدم، دلم از آرامش لبریز شد. یهودی گفت: و من نیز شبی عجیب داشتم. موسی علیه السلام دست مرا گرفت و به بهشتی سبز برد، پر از شیر و عسل و طراوت. چشمانم از دیدار آن همه نعمت خیره ماند. مسلمان لبخند زد و گفت: محمد پیامبر رحمت در خواب نزد من آمد. گفت: ای بیچاره، یکی را عیسی به آسمان برد و آن دیگری را موسی به بهشت، و تو مانده‌ای بی نصیب. برخیز آن حلوا را بخور تا لااقل دنیایت شیرین شود. و من برخاستم و حلوا را خوردم. آن دو لحظه ای در سکوت فرو رفتند، سپس با نگاهی تحسین آمیز گفتند: والله خواب تو راست‌تر بود، خوابهای ما خیال بود و باطل. 2 روز مانده به پایان جهان. مردی تازه فهمید که هرگز زندگی نکرده است. تقویمش پر بود، شلوغ و بیوقفه، اما حالا فقط 2 روز باقی مانده بود، 2 روزه خط نخورده. آشفته شد، پریشان، عصبانی، رفت پیش خدا، داد زد، فریاد کشید، بد و بیرا گفت. خدا فقط سکوت کرد. آسمان را به هم ریخت، زمین را کوبید، به فرشته ها و آدم ها گیر داد. خدا سکوت کرد. کفر گفت، سجاده اش را پرت کرد. خدا باز هم سکوت کرد. اما وقتی دلش گرفت و بی صدا گریست، وقتی با حق حق برگشت به سجدگاهش، آن وقت بود که خدا سکوتش را شکست و آرام گفت: عزیز دلم، 1 روز دیگر هم از دست رفت. تمامش را خرج خشم و قهر و فریاد کردی. فقط 1 روز دیگر مانده. بیا لااقل این 1 روز را زندگی کن. مرد حق حق کنان پرسید: اما با 1 روز چه می شود کرد؟ خدا گفت: کسی که لذت
یک روز زندگی را بچشد گویی 1000 سال زیسته است و کسی که امروز را در نیابد 1000 سال هم به کارش نمی آید. سپس خدا سهم یک روز زندگی را در کف دستانش ریخت و گفت حالا برو و زندگی کن. مرد ایستاد. زندگی در دستانش می درخشید مثل نوری گرم و لطیف. می ترسید حرکت کند. می ترسید این گوهر نایاب از بین انگشتانش سر بخورد. اما بعد با خودش گفت وقتی فردایی ندارم نگه داشتنش چه فایده‌ای دارد و شروع کرد به دویدن. زندگی را پاشید روی سر و صورتش، آن را بویید، نوشید، لمس کرد، خندید، دوید، فریاد زد. روی چمن دراز کشید، با کفش دوزک ها دوست شد، پوست درخت را نوازش کرد، به ابرها خیره شد، به غریبه ها سلام کرد، برای دشمنانش دعا کرد. بخشید، عاشق شد، سبک شد، عبور کرد و در پایان آن روز نه آسمان خراشی ساخت، نه دنیا را فتح کرد، نه ثروتی اندوخت، اما زندگی کرد و فردا وقتی خورشید بالا آمد فرشته ها نوشتند امروز او درگذشت، اما نه به سان دیگران. او کسی بود که تنها یک روز زیست، اما انگار 1000 سال زندگی کرده بود.